رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. میخواستم خاطره ای رو تعریف کنم که مربوط میشه به 8 سال قبل تو کرج. این اتفاق مسیر زندگی منو عوض کرد و باعث شد امروز بشم سرپرست برقی شرکت بزرگ. اگه اون اتفاق نمیافتاد الان یا توی جوب بودم یا مرده بودم. داستان مربوط میشه به یه روز سرد زمستون که از گرسنگی و بیجایی تو خیابونا پرسه میزدم تا شاید یه لقمه نونی پیدا کنم و بخورم، یا یه لوله بخاری که از زیر زمینی بیرون زده تا بچسبم بهش و گرم بشم. منو به خاطر اعتیاد و دزدی از خونه بیرون انداخته بودن و حدود 1 سالی بود که کارتون خواب شده بودم و جام توی پارکا بود یا خرابه ها. روزا آشغالا رو میگشتم و از زباله ها پول مواد رو در می آوردم. تابستون زیاد بهم سخت نمیگذشت، ولی وقتی که هوا سرد شده بود دیگه نمیتونستم تحمل شرایطو بکنم. خیلی از دوستام خودشونو تو اول زمستون معرفی کردن به شوراباد، ولی من مثل طبیعتم که از بچگی سخت با همه چی میجنگیدم تسلیم نمیشدم. تو این سرمای سگکش هم تسلیم نشدم و با تمام بدبختی‌ها داشتم میساختم تا یه روز دیگه از فرط درد و بدبختی و خماری تصمیم گرفتم خودم رو از بین ببرم. ساعت حدود 6 بعد از ظهر بود، دیگه نای راه رفتن نداشتم. از پارک چمران که جای خوابم بود با 1000 بدبختی رفتم کنار اتوبان کرج تا خودم رو بندازم زیر ماشینم که اگه زنده موندم به نوایی برسم، اگه مردمم راحت شم. همینجور که وایساده بودم کنار اتوبان هی دل میکردم که چجوری برم تو اتوبان و خودم رو راحت کنم، ولی جرئت نمیکردم این کارو بکنم. حدود 1 ساعتی با وضعیت ژولیده و آشفته و خیس و کثیف با لباسای پاره پوره همینجور که ماشینا رو نگاه میکردم که چجوری با سرعت از جلوم رد میشدن میرفتن توی ماشینا رو نگاه میکردم. بعضیا با زیداشون میگفتن و میخندیدن، بعضیا تو فکر بودن، بعضیا با خانواده‌هاشون شاد بودن، بعضیا یه نگاهی به من میکردن و با تأسف سری تکون میدادن، بعضیا با نفرت از کنارم میگذشتن. در کل داشتن زندگی میکردن و در جریان زندگی بودن. من با بغض به اونا نگاه میکردم و دوست داشتم مثل اونا باشم، نه یه آشغال کنار اتوبان توی اون سرما که فکرم نابودی خودم باشه. توی این احوال بودم که یه ماکسیما زد کنار و دنده عقب گرفت و اومد سمتم. با خودم گفتم حتما اومده آدرس بپرسه یا یه صدقه سمتم پرت کنه و بره. ولی وقتی نزدیک شد دیدم یه خانم با کلاس و خوشگل مثل هلو پشت فرمون نشسته بود و اومد جلوم و شیشه رو داد پایین. بوی عطرش مستم کرد. یه نگاهی بهم انداخت و از ماشین پیاده شد. اومد روبروم، منم از خجالت سرمو انداختم پایین و منتظر بودم یه پولی چیزی بهم بده. بهم گفت سلام. منم بهش سلام دادم و دوباره سرمو انداختم پایین، ولی سرم روی سینه هاش قفل شده بود. عجب اندامی داشت. اونم انگار فهمیده بود و یقه کتش رو با دستش کیپ کرد و با دلسوزی بهم گفت گرسنه‌ای؟ منم از خدا خواسته گفتم آره. گفت صبر کن و رفت از صندوق ماشینش چادر در آورد و انداخت روی صندلی ماشینش. گفت بشین بریم. منم که خیلی ذوق زده شده بودم خودمو زدم به تعارف و گفتم نه مرسی نه. اونم یه نگاهی بهم انداخت و با چهره جیگرش زبونم بند اومد و با خودم گفتم آخه احمق بشین تا نرفته، خدا یه حوری فرستاده واسه. سری نشستم توی ماشین و از بوی گندم شیشه ها رو داده بود پایین و بخاری رو تا آخر زیاد کرده بود. هیچ حرفی نمیزد. منم خوشحال و از خدا خواسته از گرمای ماشین داشتم آروم آروم میخوابیدم و چون از خماری و سرما 2-3 روز بود که نخوابیده بودم داشتم میرفتم. کم کم خوابم بود. رفتم تو رویا و داشتم خواب میدیدم که روی ابرا نشستم. یه حوری اومده به طرفم و دستمو گرفته و داره آروم آروم منو میبره به سمت یک وان پر از عسل و منو داخل اون میذاره و منم دارم لذت میبرم. با صدای خانم با کلاس از خواب پریدم و دیدم توی حیاط بزرگ توی ماشینم و یه خونه ویلایی روبرومه. بهم گفت رسیدیم پیاده شو. منم با حالت خماری از ماشین پیاده شدم. وای عجب خونه ای بود. یاد فیلمای آمریکایی افتادم که خونه های خیلی قشنگی رو توش نشون میدن و عمارت های بسیار بزرگی. رسیدیم به پاگرد خونه که خدمتکارشون رو صدا زد.
برو از لباسای کهنه آقا چند تا بیار. یه زن میان سال که معلوم بود خودش کسیو داره با دیدن من انگار جن دیده بود و با اکراه گفت وا خانم جون این کیه؟ منم تو دلم گفتم اومدم جفتتون رو جر بدم خبر نداری، چون خیلی لجم گرفته بود. خانم جون هم گفت ایشون امروز مهمون ما هستن، برو شام رو آماده کن. یکی هم اضافه بذار واسه آقا. برای مدت چند سالی بود که کسی بهم آقا نگفته بود. با آقا گفتنش سر حال‌تر شدم. کلی حال کردم و با خودم گفتم امشب عجب شبی بشه. کلا خماری و مواد از یادم رفت و فقط توی فکر این بودم که چجوری شکممو سیر کنم. توی این فکرها بودم که گفت لباساتون رو همینجا در بیارید و خودش رفت. منم سری لباسامو عوض کردم و آماده شدم که برگرده. بعد خدمتکارشون اومد و گفت خانم بیا تو رو از کجا آورده؟ منم بهش گفتم از لپ لپ در آورده و بهش خندیدم. اونم گفت واه واه واه. منم گفتم جون جون جون، که اونم خندش گرفت و گفت مردم چه اعتماد به نفسی دارن والا. منم گفتم حالا کجاشو دیدی؟ توی دلم گفتم آخرش رو تو کم میکنم. با همین افکار رفتم تو و نشستم روی مبل. وای چه حالی میداد، گرم و نرم. انقدر روی کارتون و لب جدول نشسته بودم که مبل این ابرا بود و با خودم داشتم خوابم و مرور میکردم. و توی دلم همش خدا رو شکر میکردم و گفتم خدایا شکرت که بالاخره منو عاقبت بخیر کردی. تو همین افکار بودم که دیدم از اونور یه چیزی شبیه حوریان بهشتی که فقط توی کتابا خونده بودم داره میاد. بله خانم جون، اونم چه خانومی، با یه شلوارک استرج و یه تاپ داره میاد سمتم. خیلی جذاب بود. موهاشو دومسبی بسته بود و اندام بسیار خوبی داشت. به من گفت پاشو بریم شام و منو راهنمایی کرد سر میز و خدمتکارشون شام آورد و با خنده گذاشت جلو. ولی واسه خودشون چیزی نیاورد و وایساده بود جلو و خوردن منو تماشا میکرد. منم با تمام ولع دلوپی شروع کردم به غذا خوردن که دیدم خانم جون دوربین هندی کمشو آورده و داره ازم فیلم برداری میکنه. با خودم گفتم میخواد ازم یه فیلم بسازه. یکم آرومتر غذا خوردم و بعد از اینکه تموم شد دوربینشو خاموش کرد و گفت پاشو دیگه. با خودم گفتم الانه که منو ببره تو اتاق خوابش و به یه خواب راحت دعوتم بکنه. ولی با تعجب دیدم که خانم جون بهم گفت کجا میری؟ منم با تعجب گفتم هر جا شما بگید. اونم گفت قبلا شبا کجا میخوابیدی؟ منم خواستم دلش بیشتر بسوزه گفتم تو جوبا زیر پلا. اونم گفت کدوم جوبا؟ تو کدوم محله؟ منم گفتم سمت زورآباد. اونم زنگ زد آژانس و واسه مسیر زورآباد یه ماشین برام گرفت و بعد منو راهنمایی کرد به سمت پاگرد خروجی خونه که لباسامو اونجا درآورده بودم و بهم گفت دوباره لباساتو بپوش. من مونده بودم که چرا داره این کارا رو میکنه. فقط حرفشو گوش دادم و لباسای آقا رو درآوردم و لباسای پاره و کثیف خودمو پوشیدم. بعد لباسای آقا رو به خدمتکارشون داد و توی یک کیسه گذاشت و با کلی تنقلات و خوراکی داد زیر بغلم و دوباره ازم فیلم گرفت. ما تو مبهوت مونده بودم که چرا با من داره این کارا میکنه که دیدم رفت و یه پسر بچه 10-12 ساله رو با خودش آورد و بهش گفت کامی جون ببین اگه درس نخونی در آینده اینجوری میشی. بچه با دیدن من شروع کرد به گریه کردن و از ترس رفت تو بغل خانومه. خدمتکارشون هم با یه خنده کثیف بهم نگاه میکرد. تازه دوزاریم افتاد که این همه کار واسه این بود که به بچه‌شون یه نکته اخلاقی مستند رو نشون بده تا درس بخونه. منم این وسط شده بودم مثل یه بیلبورد آموزشی و باز هم همون آشغال. بغض گلومو گرفت ولی غرورم نذاشت که بترکه. با همین وضعیت از خونه در اومدم و با تمام نفرتم از اون زن پولدار کیسه غذا و لباس خانم جون رو پرت کردم توی حیاطشون و با خودم قسم خوردم که تغییر کنم. خودمو معرفی کردم کمپ و ترک کردم و برگشتم توی خونمون و الان 8 سال از اون ماجرا میگذره. دیگه جایگاه هم توی اجتماع طوری شده که اگر به کسی بگم قبلا معتاد و کارتون خواب بودم به حرفم میخنده و پای شوخی مسخره میذاره. الانم دارم از زندگیم لذت میبرم. پول خوب، جایگاه خوب و الان احساس میکنم که توی اجتماع انسان مفیدی هستم. الان میفهمم که کار اون خانوم چقدر به من کمک کرد تا با یک کلک روانشناسی خوردم کنه تا بتونم محکمتر ساخته بشم. البته اون بچه شیطون که الان فکر کنم شاگرد اول مدرسه‌شون شده باشه. در تقدیر هر انسانی معجزه خاص از طرف خدا تعیین شده که قطعاً در زندگیش در زمان مناسب نمایان خواهد شد. یک شخص خاص، یک اتفاق خاص یا یک موهبت خاص. منتظر معجزه زندگی خود باشید. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوع بمونید.